کلید تمرین 36. 1. خروس با خود گفت کاشکی مرغ‌ها و خروس‌ها گرفتار حیله روباه‌ها نمی شدند. 2. روباه با خود اندیشید کاشکی خروس از من نمی ترسید. 3. خروس با خود فکر کرد ای کاش من با صدای بلند آواز نخوانده بودم. 4. خروس به دوستانش گفت کاش روباه دشمن مرغ خانگی نبود. 5. روباه با خود گفت کاشکی این خروس باهوش و فهمیده و عاقل نبود. 6. خروس با خود گفت ای کاش روباه سگ را ندیده بود، کاش روباه فرار نمی کرد. 7. خروس با خود فکر کرد کاش میان حیوانات دشمنی وجود نداشته باشد. 8. احمد به دوستش گفت کاشکی هیچ کس به دیگری آزار نمی رساند. 9. سگ به خروس گفت ای کاش روباه پناهگاهی پیدا نمی کرد. 10. خروس به مرغ‌های آبادی گفت ای کاش حیوانات از تجربیات یکدیگر استفاده می کردند. 11. بیمار سرطانی آرزو می کرد که کاش بیماری سرطان به آسانی معالجه بشود. 12. طوقی به یارانش گفت ای کاش که صیاد در کمین ننشسته بود. 13. ای کاش که همه اسیران آزاد می شدند.